درود بینندگان عزیز، در صحبت سالینه ما قرار دارند آهنگساز و هنرمند و آوازخوان شناخته جمشید اسماعیلوف. اولا سال نوی میلادی برای شما مبارک باشد و چه خیلی میدونیم برای هر هنرمند سالی که گذشت هم از جهتی مثبت هم از جهتی منفی یک سالی بود که خاطره های نجیبی خود را دارد هر نفری. صحبت را از همین آغاز کنیم که این سال برای شما چگونه سالی بود؟ فرزان جان، من فکر میکنم که این سال برای من خیلی یک سالی پربرار بود. نگاه نکرده به این شرایطی که امروز بود، ما بیکار نشستیم و همیشه در جستجوی و در ایجادی سرودهای و ترانه‌های نو و دیگر پروژه های نو بودیم. بله بهترین. ولی خیلی من از شبکه‌های اجتماعی و هم از دیگر سامانه‌ها اطلاع یافتم که شما در آغاز یا در نیمه همین سال یک کمی در غریبی ها بند ماندید. میخواستم همینا کمی قصه کنید که این چگونه بود؟ وقتی که ما ماه مارت برای عیادت خویش و تباران به فدراسیون روسیه رفتیم، راه ها محکم شد و ما تو ماه ایول هم در همونجا موندیم، سماایزولیاسیون میگفتن. در وقتهای شدید پاندمی ما در فدراسیون روسیه بودیم و خوشبختانه وقتی که ریس های چارتری گشوده شدن، من هم با واسطه این رئیس چارتری با تاجیکستان آمدم و در خدمت خلق ما بودم. طوری چند ماه ماندید و آیا به کار شما، به ایجادیات شما یک تأثیری رساند؟ مثلا شاید یکان معرکه داشتید یا یکان هنرنمایی داشتید و با همین بهانه، به بهانه بند ماندن نتوانستید که در آن اشتراک کنید؟ بودن یک چند توی هایی که اومده نتونستیم ماه اپریل گذشت. متاسفانه از سبب آن که سمالوت ها نبودن، اون وقت راه محکم بودن. یک دو سه توی کمتر پرابلم شد، لیکن آن توی هایی که در تابستان بودن من آمده رسیدم و اشتراک کردم. خیلی میدونیم یک چیز جالبه که در این سال برای هواداران سرود و موسیقی شما پیشنهاد کردید، این سرود یک جایه با آوازخوان جوان و شناخته مدینه اکنظر بود. خب خیلی میدونیم شما از منطقه سوخت هستید و مدینه بانو از منطقه بدخشان، یعنی از کوه پامیر، و این دو منطقه تاریخی هست که سرودهای خاصی خود را دارد. مثلا خوب نبود که شما یک جای سرودهای خلقی دو منطقه را با هم پیوند سازید؟ یا همیگونه نقشه هست؟ هزار رحمت، شما بسیار خوب ذکر کردید. ما اول میخواستیم که یک سبکی کنیم که خوجندی باشد و بعد مدینه یک با سبکی پامیری خوانند. این در آینده هست، از سبب اون که شاید من سراسیمه شدم یا که از سبب اون که مدینه اکنظر و سرودهای استرادی هم بسیار خوب اجرا میکنند و من بیشتر با سرودهای استرادی شوق دارم و کمتر فرصت لازم است که خوبتر و زیباتر برایت بگیرم. ولی بیشتر شما رو در ساحه هنر و صنعت همچون آهنگساز میشناسند و بسیار سرودهای شما را هم از منطقه سوخت و هم از منطقه های دیگر تاجیکستان خواندن و یک مخصوصیت ایجادیت شما در آن است که شما بیشتر به سرودهای فولکلوری بخارایی توجه دارید. میخواستم در این باره کمی صحبت کنید که همین خواهش و همین میل به سرودهای بخارایی به شما از کجا پیدا شد؟ وقتی که من سرودهای گروه سرطان بود، جوانا از بخارا ولی در مسکو در شهر مسکو کار و فعالیت میکردن، بعد از شنیدن سرودهای آنها یک من شوق پیدا کردم و بسیار آموختم و بسیار وقتی که آهنگساز به فکرم بسیار همون سلیقه در همون سبک بسیار گوش میکند، آهنگهایش هم به همون مانند میشوند و سرودهای من به مانندی از در سلامته، یک ایاری نازنینی من بردید کجا بهاری من،
اینم آهنگ من بود هرچند شعرش هم از آن من شاعر نیستم ولی همون یک حواس اومد بله و این چی شد سرودهای فولکلوری فولکلور. بخارای بیشتر به دهنکی سرودهای خلق است. دهنکی و بقال به سرودهای کوچگی مانند مانند است است بله. از همین